نون زبر ن، با الف زبر با، نبا. تا دو زبر تن، نباتا، نباتا. با واو پیش بو، را دو زبر رن، بورن، بورا. میم پیش مو، با یا زیر بی، مبی. نون دو پیش نون، مبینن، مبین. تا الف زبر تا، را زیر ری، تاری. کاف دو پیش کن، تاریکن، تارک. قاف زبر قا، تا واو پیش تو، قطو. را دو زبر ون، قطورا، قطورا. فا زبر فا، تا یا زیر تی، فتی. لام دو زبر لن، فتیلا، فتیلا. ثا الف زبر ثا، با زیر بی، ثابی. تا دو پیش تن، ثابتن، ثابت. میم زبر ما، ثا واو پیش ثو، مثو. با زبر با، مثوبة. تا دو زبر تن، مثوبة، مثوبة. همزة زبر أ، ثا یا زیر ثی، أثي. میم دو زیر من، أثيم، أثيم. عين پیش عو، جیم الف زبر جا، عجا. با دو پیش بن، عجاب، عجاب. جیم واو پیش جو، عین دو زیر عن، جوع، جوع. عین زبر ع، جیم یا زیر جی، عجی. با دو پیش بن، عجیب، عجیب. حا الف زبر حا، جیم زیر جی، حاجی. زا دو زبر زن، حاجزا، حاجزا. حا واو پیش حو، با دو زبر بن، حوبا، حوبا. میم پیش مو، حا یا زیر حی، محی. طا دو پیش طن، محیط، محیط. خا الف زبر خا، تا زبر تا، خات. میم زبر ما، خاتم، خاتم. فا زبر فا، خا واو پیش خو، فخو. را دو پیش رن، فخور،
فخور. خا یا زیر خی، فا زبر فا، خیف. تا دو زبر تن، خیفتن، خیفہ. دال الف زبر دا، نون دو زیر نن، دانن، دان. واو زبر و، دال واو پیش دو، ودو. دال دو پیش دن، ودودن، ودود. شین زبر ش، دال یا زیر دی، شدی. دال دو پیش دن، شدیدن، شدید. عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا. با دو پیش بن، عذاب، عذاب. خا زبر خا، ذال واو پیش ذو، خذو. لام دو زبر لن، خذولن، خذولا. نون زبر نا، ذال یا زیر ذی، نذی. را دو پیش رن، نذیر، نذیر. را الف زبر را، قاف دو زیر قن، راق، راق. با پیش بو، را واو پیش رو، برو. جیم دو زبر جن، بروجن، بروجا. را یا زیر ری، عین دو زیر عن، ریع، ریع. زا الف زبر زا، نون دو زیر نن، زانن، زان. واو زبر و، زا واو پیش زو، وزو. را دو زبر رن، وزورن، وزورا. عین زبر ع، زا یا زیر زی، عزی. زا دو پیش زن، عزیز، عزیز. حا زیر حی، سین الف زبر سا، حسا. با دو زبر بن، حسابا، حسابا. سین واو پیش سو، را زبر را، سورة. تا دو پیش تن، سورة، سورة. یا زبر یا، سین یا زیر سی، یسی. را دو پیش رن، یسیر، یسیر. شین الف زبر شا، کاف زیر کی، شاکی. را دو پیش رن، شاکر، شاکر. نون پیش نو،
شین واو پیش شو نوشو را دو زبر رن نوشورن نوشورا شین یا زیر شی با دو زبر بن شیبن شیبا صاد الف زبر صا دال زیر دی صادی قاف دو زبر قن صادقا صادقا صاد واو پیش سو را زبر را سورة تا دو زیر تن سورة سورة میم پیش مو صاد یا زیر صی موصی با زبر با مصیبه تا دو پیش تن مصیبتن مصیبه ضاد الف زبر ضا حا زیر حی ضاحی کاف دو زبر کن ضاحکا ضاحکا میم خا زبر مخ ضاد واو پیش ضو مخضو دال دو زیر دن مخضود مخضود ها زبر ها ضاد یا زیر ضی هضی میم دو پیش من هضیم هضیم خا زیر خی طا الف زبر طا خطا با دو زبر بن خطابا خطابا فا پیش فو طا واو پیش طو فطو را دو زیر رن فطور فطور لام زبر لا طا یا زیر طی لطی فا دو پیش فن لطیف لطیف ظا الف زبر ظا لام زیر لی ظالی میم دو پیش من ظالم ظالم میم کاف زبر مک ظا واو پیش ظو مک ظو میم دو پیش من مکظوم مکظوم عین زبر ع ظا یا زیر ضی عضی میم دو پیش من عظیم عظیم عین الف زبر ع با زیر بی عابی دال دو پیش دن عابد عابد قاف پیش قو عین واو پیش عو قعو دال دو پیش دن قعود قعود سین زبر سا عین یا زیر عی سعی دال دو پیش دن سعید سعید
غین الف زبر غا، سین زیر سی، غاسی، قاف دو زیر قن، غاسق، غاسق، لام پیش لو، غین واو پیش غو، لغو، با دو زیر بن، لغوب، لغوب، تا زبر تا، غین یا زیر غی، تغی، ضاد پیش دو، تغیض، تغیض، فا الف زبر فا، را زیر ری، فاری، ضاد دو پیش ضن، فارض، فارض، غین زبر غا، فا واو پیش فو، غفو، را دو پیش رن، غفور، غفور، حا زبر حا، فا یا زیر فی، حفی، ضا دو پیش ظن، حفیظ، حفیظ، قاف الف زبر قا، دال زیر دی، قادی، را دو پیش رن، قادر، قادر، واو زبر و، قاف واو پیش قو، وقو، دال دو پیش دن، وقود، وقود، فا زبر فا، قاف یا زیر قی، فقی، را دو پیش رن، فقیر، فقیر، کاف الف زبر کا، تا زیر تی، کاتی، با دو پیش بن، کاتب، کاتب، شین زبر شا، کاف واو پیش کو، شکو، را دو پیش رن، شکور، شکور، واو زبر و، کاف یا زیر کی، وکی، لام دو پیش لن، وکیل، وکیل، لام الف زبر لا، زا زیر زی، لازی، با دو زیر بن، لازب، لازب، قاف پیش قو، لام واو پیش لو، قولو، با دو پیش بن، قلوب، قلوب، غین زبر غا، لام یا زیر لی، غلی، ضا دو پیش ظن، غلیظ، غلیظ، میم الف زبر ما، را زیر ری، ماری، دال دو زیر دن، مارد، مارد، میم واو پیش مو، صاد دو زیر صن، موصن، موس، سین زبر سا، میم یا زیر می، سمی، عین دو پیش عن، سمیع، سمیع، نون الف زبر نا، را دو پیش رن، نار، نار، نون واو پیش نو،
را دو پیش رن نور نور حا زبر ح نون یا زیر نی حنی ذال دو زیر ذن حنیذ حنیذ با زیر بی واو الف زبر و بی و دال دو زیر دن بواد بواد تح زبر تح واو یا زیر وی تحوی لام دو زبر لن تحویلا تحویلا ها الف زبر ها دال دو زیر دن هادن هاد شین پیش شو ها واو پیش هو شو هو دال دو پیش دن شهودن شهود شین زبر شه ها یا زیر ہی شہی دال دو پیش دن شہیدن شہید را زبر را حمزہ واو پیش او رأو فا دو پیش فن رؤوف رؤوف با زبر با حمزہ یا زیر ای بئی سین دو زیر سین بئی سین بئیس یا الف زبر یا با زیر بی یا بی سین دو زیر سین یا بی سین یا بیس عین پیش عو یا واو پیش یو عیو نون دو زیر نن عیون عیون عین لام زیر عل لام یا زیر لی علی یا زیر یی علی نون زبرنا علیین علیین حمزہ واو پیش او تا یا زیر تی اوتی نون الف زبرنا اوتینا اوتینا نون واو پیش نو حا یا زیر حی نوحی ها الف زبر ها نوحیها نوحیها حمزہ واو پیش او ذال یا زیر ذی او ذی نون الف زبر نا او ذی نا او ذی نا